پروسه لیستینگ تپسواب برای دومین بار عقب افتاد. آیا بازم میشه به تپسواب اعتماد کرد؟ شما چه فکر میکنید؟ درود دوستان نازنینم، من یاشار هستم و شما چنل RTM یاش تریدر رو دارید میبینید، دانشگاه ارز دیجیتال و فارکس. برای شما دوست عزیز که برای اولین بار داری این چنل رو میبینی، باید بهتون بگم که این چنل محوریت اصلیش آموزش پرایس اکشن پیشرفته RTM به سبک پاز و مقیاس به روش تدریس FSCM هستش. در واقع محوریت اصلی این چنل آموزش ترید هست، اما اخیراً یه پلیلیست دانشگاه ارز دیجیتال به درخواست دوستان ساختیم. از ساده ترین مفاهیم اولیه دنیای ارز دیجیتال و ابزارهایی مثل کیف پول و صرافی شروع کردیم به توضیح دادن و همچنین مسیرهای مختلف کسب درآمد تو این دنیای ارز دیجیتال در موردش صحبت شده که یکیشون ایردراپه و دوستان از من درخواست کردن که ایردراپ های معتبر رو بهتون معرفی بکنم که چندی است که این ایردراپ ها رو ما داریم در موردش صحبت میکنیم و پوشش میدیم و سعی میکنیم که ایردراپ هایی که یه مقدار میشه بیشتر روشون حساب کرد رو معرفی بکنیم. همونطور که مطلع هستید ایردراپ تپسواب قرار بود 2 اتیر لیست بشه که بعد اعلام کردن به علت توافق نرسیدن حالا صرافی‌ها یا هر مشکلی دیگه‌ای به 11 تیر در واقع موکول شد و مجددا دقیقاً در همون روز اطلاعی توی چنل اصلیشون گذاشتن و اعلام کردن که مجددا عقب افتاده و برای اینکه خب دوستان شاکی نشن و تمام کاربران شاکی نشن، اعلام کردن که این تأخیر میتونه به سود کاربران بشه. اما می‌خوایم بررسی بکنیم آیا واقعاً این تأخیر به سود کاربران هستش و واقعا پشت پردهش چیه؟ خب دوستان، من همین الان که داشتم ویدیو رو ادیت میکردم، خود تپسواب توی در واقع تپسواب کامیونیتیش گفته که صرافی اوکیکس، دوستان اشتباه نگیرید، این اوکیکس رو با اون اوکی اکسچنج ایرانیا، این اوکیکس رنک 3 دنیاست توی صرافی ها. توی کوین مارکت کپ همونجوری که دارید این گوشه اسکرین شات رو براتون قرار میدم، رنک 3 دنیا هستش. اومده یه مقاله رو در مورد تپسواب در واقع داده بیرون که خالی از لطف نیست یه نگاه کوچولو بهش بندازیم. این خودش شاید نشان از این باشه که تپسواب داره با صرافی بزرگی صحبت میکنه و اینکه عقب انداخته پروسه‌شو میتونه نشانه خوبی باشه. همین مقاله‌ای که صرافی اوکیکس داره میده بیرون، این خودش میتونه نشانه خیلی خوبی باشه که با صرافی اوکی ایکس، صرافی رنک 3 دنیا، داره یه صحبت‌هایی میکنه. یه نگاهی کوچولویی به خود مقاله بندازیم، گفته که اصلا تپسواب چیه و داره اعلام میکنه که 60 میلیون کاربر داره. یه سری توضیحات اولیه در مورد تپسواب هستش که خیلی در موردش صحبت کردن خیلی نمیتونه جالب باشه، چون هممون میدونیم. اینجا اشاره کرده که ابتدا با سولانا داشته کار میکرده، بعد عوض کرده، بعد در مورد بازی‌های گیم فای و اینکه اصلا معنی و کانسپت تپ تو ارن چی هست صحبت کرده. بعد اینجا اومده گفته که شما اصلا چطوری میتونید توی تپسواب اون سکه‌های مورد نظر رو به دست بیارید که دیگه هممون میدونیم. ادیشنال تسکا رو صحبت کرده، رفرال بونسا رو صحبت کرده. اصلا گفته که چرا تپسواب انقدر در واقع پاپولار شده و محبوبیت داره. دیگه بقیهش همون چیزی که توضیح داده هممون میدونیم در موردش، که اصلا کلا داستانش اینجا اومده در مورد بوسترها صحبت کرده که همون مولتی تبا و انرژی لیمیت ها، کلا کل سازوکار تپسواب رو اینجا برای شما توضیح داده. در مورد لیگاش و الی آخر چیز خاصی نیست، پتانسیل هایی که هست و نهایتاً توی یه مقاله خیلی جمع جوری در مورد خصوصیات و ویژگی‌های این پروژه صحبت کرده. این خودش میتونه نشان از این باشه که احتمالاً تپسواب با اوکی ایکس یک صحبت‌هایی داره میکنه که در آینده بتونن تو این صرافی معتبر لیست بکنن. ببینید دوستان، این قضیه بسیار بسیار ساده است، یعنی خیلی چیز عجیب و غریبی تو دنیای ایردراپ نیست. من توی ویدئویی در مورد اینکه اصلا واقعا پشت پرده کلیه این ایردراپ ها چیه کامل به صورت بدون هیچ تعصبی در موردش صحبت کردیم و از اون موقع که من اعلام کردم که این ایردراپ ها هدف اصلیشون جذب مردم به دنیای ارز دیجیتال هستش، حالا در کنار اینکه میخوان
پروژه خودشون رو معرفی بکنن، اما هدف اصلی سیاست کل اینه که کلا جامعه آماری دنیای ارز دیجیتال رو بالا ببرن که بتونن سود بیشتری بانک ها و پولای هوشمند ببرن، که از اون به بعد همه چنل های یوتیوب شروع کردن به این که بله این ایردراپ ها هدفشون جذب مردم تو دنیای ارز دیجیتال هستش. به وضوح میتونید ببینید حتی توی چنل یوتیوب خود همستر و تپس و آب دارن در مورد آموزش ارز دیجیتال اینا صحبت میکنن. اما اینکه واقعا پشت پرده این داستان چیه و اینکه آیا به نفع کاربران خواهد بود یا نه، اول بپردازیم در مورد اینکه آیا واقعا این قضیه میتونه به نفع دوستان باشه، به نفع کاربران باشه، یا اینکه نه به ضررشون هستش. ببینید دوستان، وقتی ما یک فعالیتی رو شروع میکنیم که رایگان هستش و فقط با صرف زمان داریم روش در واقع سرمایه گذاری میکنیم، خب هرچی این پروژه در مدت زمان کمتری به ما ریوارد بده و زودتر لیست بشه به نفع ما هستش. این از این دیدگاه بخوایم بهش نگاه بکنیم. اما از یک دیدگاه دیگه، خب خیلی از دوستان میگن یا به قول خود تیم سازنده این پروژه شما فرصت بیشتری دارید برای اینکه توکن های بیشتری رو در واقع ماین بکنید. بله این هم درسته، وقتی شما زمان بیشتری دارید، مخصوصا برای دوستانی که تازه با این پروژه آشنا شدن، میتونه باعث بشه که ارزهای بیشتری رو ماین میکنه. اما یه نکته رو یادتون نره دوستان، توی ایردراپ ما چیزی به نام 100% نداریم. این قضیه به شرطی به نفع کاربران خواهد بود که ما مطمئن باشیم که این ارز واقعا لیست میشه و موفق میشه. از کجا معلوم وسط راه نزنن زیرش کل پروژه رو داون کنن؟ بنابراین به نظر من 50-50 هستش. ممکنه کاربران بتونن سکه‌های بیشتری رو در واقع ماین بکنن، اما از آینده پروژه خیلی نمیشه با اطمینان صحبت کرد. کلا تو دنیای ارز دیجیتال، حالا جدا از ایردراپ ها در مورد ارزها صحبت بکنیم، یک نکته خیلی مهم که میشه یک ارز رو، یک شت کوین رو یا یک مم کوین رو در واقع معتبر در نظر گرفت، قول‌هایی هست که میدن و بهش در واقع عمل میکنن. البته این اتفاق عادیه، هیچ وقت نباید بدبینانه بهش نگاه کرد. من فقط دارم از دیدگاه اینکه خوشقول بودن یک نکته مثبت توی پروژه هست دارم بهش نگاه میکنم. ببینید دوستان، همستر طبق گزارش کوین تلگراف که یک پلتفرم بسیار معتبر هستش، تا الان 5 در واقع میلیون دلار پول زده به جیب سر همین ویدیوهایی که داخل یوتیوب میسازه. خب همستر واقعا پول خوبی از این مسیر برای سرمایه اولیه ران کردن پروژه خودش داره به دست میاره. خب تبسابم گفت خب من عقب افتادم احتمالاً. خب شما وقتی پروژه خود ربات همستر رو با تبساب مقایسه بکنید، تبساب واقعا بسیار ساده است، خیلی شبیه نات کوین، اصلا تقریبا کپی نات کوین هستش. اومده دیده آقا من نه کد مورس دارم، نه دیلی کومبو دارم، هیچی ندارم، اومده یه آپدیت جدید داده، هرچند که همون در واقع توی پست قبلی من گفتم 3 روز دیگه در واقع داره لیست میشه. خیلی از دوستان پست رو دیدن، بعد کامنت نوشتن دروغ نوشتی و فلان و اینا، و اصلا به تاریخ پست نگاه نکردن که این پست مال قبل این بود که اصلا به تأخیر بیفته و همه آماده بودیم که لیست بشه. متاسفانه دوستان به تاریخ چیزم نگاه نمیکنن. حالا در انتهای ویدیو در مورد قیمت تبساب هم که خیلی صحبت شد صحبت خواهیم کرد. خب تبساب اومده یه آپدیت جدید داده تو قسمت اسپشیال و تسکاش که اومده که خب یه سری ویدیوها رو، یعنی اومده پیج یوتیوبش آورده بالا. خب یه رکورد چشمگیر خارق العاده ای هم در واقع به جا گذاشت و فکر کنم پشیمون نیست از این کارش، چون که پیجش روز اول 4.5 میلیون سابسکرایبر دریافت کرده و شاید حتی رکورد همستر رو که میگن داره رکورد گینس رو داره میزنه، من تو ویدیوی بعدی در مورد صحبت میکنم، حتی به همستر هم برسه. خب اومد این سازوکار جدید رو انداخت. حالا جلوتر در مورد آپدیت جدید میریم روی اسکرین در موردش صحبت میکنیم. خب این میتونه از این دیدگاه مثبت باشه، چرا که پروژه فرصت اینو داره که سرمایه اولیه برای ران کردن اصلی پروژه رو افزایش بده. این به شرطی است که سرمایه‌ای که به دست میاره توی پروژه هزینه کنه، ور ندارن بذارن روشونشون رو برن. این میتونه مثبت باشه، به
شرطی که از این پول به نفع پروژه استفاده بکنن. همه کاربرا با افزایش سرمایه موافق هستن، چرا که نه، که پروژه پول بیشتری کسب بکنه و بتونه پروژه رو قدرتمندتر بیاره بالا و میتونه مفید باشه. از این دیدگاه هم میتونیم بهش نگاه بکنیم که این کار تپساب میتونه کاربرای تپساب رو بالاتر ببره، نهایتا کاربر بالا میتونه باعث افزایش هولدر یک پروژه بشه موقعی که لیست بشه و خب افزایش هولدر یک پروژه میتونه اعتبار اون پروژه رو بالا ببره و قیمت اون ارز رو ببره بالا، هرچند که اگر این تعداد زیادی از کاربرا یهو دست به فروش نزنن و باعث داون شدن قیمت نشود، که 100% برای این قضیه هم 100% سازوکارهای خاص خودشون رو دارن. ببینید دوستان، من روز اول هم به شما تو اون ویدیویی که در مورد اهداف این پروژه صحبت میکردم گفتم که چه تپساب، چه همستر، چه هر ایردراپ دیگه‌ای وقتی که تعداد کاربران زیادی رو جذب میکنن به همین راحتی این کاربران رو از دست نمیدن، تا اونجایی که میتونن این کاربران رو نگه میدارن. چرا؟ ببینید دوستان، همین تپساب اگر 11 لیست میشد خیلی از کاربران دیگه نمیرفتن یوتیوب نگاه میکردن، خیلی سریع ارزششون رو انتقال میدادن تونکیپر یا هر صرافی مورد نظر و میفروختن و شما رو به خیر ما رو به سلامت. دیگه کسی نمیرفت یوتیوب نگاه بکنه که اینا سود بکنن. بنابراین اومدن یه سازوکاری رو قرار دادن که حالا سود بیشتری ببرن، پول بیشتری جذب بکنن، سرمایه بیشتری جذب بکنن و بتونن پروژه رو قوی‌تر بالا بیارن. البته گفتم به شرطی که از این پول برای قدرتمندتر شدن پروژه استفاده بکنن، نه اینکه به نفع خودش. و اگر از این دیدگاه به این قضیه نگاه بکنیم نمیتونیم بگیم که واقعا اسکم شد یا اینکه واقعا دارن یه کاری میکنن که عقب انداختن و بدقول شدن. کلا تو دنیای ایردراپ حتی در لانچ شدن ارزها این اتفاق خیلی زیاد میفته. مثل دوستانی که ارز شیبا رو داشتن، موقعی که میخواست شیبا سوآپ رو در واقع لانچ بکنه شاید چندین و چند بار عقب انداخت و خیلی‌ها گفتن که آقا این دیگه اسکم و فلان اینا، ولی دیدید که شیبا چه رشدی کرد، چه پیشرفتی کرد و بعد از اون شیباریوم آورد بالا. حتی تو شیباریوم هم چند بار بدقولی شد. بالاخره مشکلات فنی، مشکلات مالی، عدم هماهنگی با صرافی ها، این مشکلات هست توی ایردراپ ها و میشه به دید مثبت به این قضیه نگاه کرد و اینجوری فکر بکنیم که قراره که سرمایه اولیشون رو زیاد بکنن و با صرافی های خیلی بهتری مچ بشن که بتونن در واقع قدرتمندتر پیج رو بالا بیارن، قدرتمندتر ارز رو لیست بکنن که بتونه باشه افزایش قیمت بشه. چرا که میدونید که سود اصلی ایردراپ ها موقعیه که لیست میشه و افزایش قیمت پیدا میکنه، مثل نات کوین، وگرنه مبلغ خیلی زیادی به کاربران تعلق نخواهد گرفت. من توی ویدیوی قبلی در مورد این صحبت کردم که تعداد سکایی که قراره بین دوستان ایردراپ بشه خیلی در موردش جای سوال هست، چرا که خود تیم اعلام کرد که البته اگه بازم زیرش نزنه، اعلام کرد تعداد سکایی که قراره این ارز داشته باشه، یعنی در واقع تعداد سکایی در گردشش قراره 1 میلیارد توکن باشه. دوستان این تعداد خیلی کمه و معمولاً توکن ها همونجوری که قبلا هم اعلام کردم با مارکت کپ زیر 1 میلیارد دلار در واقع لانچ میشن. من اومدم در واقع تصورم اینجوری بوده که مارکت کپ ما 500 میلیون در نظر بگیریم و اگر مارکت کپ ما 500 میلیون در نظر بگیریم با تعداد 1 میلیارد واحد سکه، خب قیمت 50 سنت مد نظرم بوده. خب خیلی بچه‌ها گفتن که قیمت خیلی بالا اعلام کردی، از اون برم خب تعداد سکه رو تعداد صفراشو خیلی کم اعلام کردی. ببینید دوستان، من فرضیات رو در نظر گرفتم، گفتم با مارکت کپ 500 میلیون. خب بله، اگر مارکت کپ شما رو 100 میلیون در نظر بگیرید خب میشه 10 سنت. از اون برم به جای اینکه 6 تا صفر کم بکنه ممکنه 5 تا صفر کم بکنه. میدونید چی میگم؟ و اگر اشتباه نکنم خود نات کوین هم با مارکت کپ حدود 400 الی 500 میلیون لیست شد و الان مارکت کپ 1 میلیارد 500 داره و مارکت کپ های خیلی بالاتری هم تجربه کرد. بنابراین کلا
قیمت خود ارز بستگی داره که با چه مارکت کپی لیست بشه، ولی معمولا مارکت کپی که مد نظر هست بین 100 الی 500. من بهترین حالتش رو در نظر گرفتم، چون قیمت بالاست 100% تعداد سکه‌ای رو که میخوام پخش بکنم بسیار کم خواهد بود. به خاطر همین گفتم که باید تعداد سکه‌اش کم بشه و حدود 6 تا 0 کم بشه. ولی خب اگر مارکت کپش رو ما کمتر در نظر بگیریم، مثلا اگر حدود 100 میلیون در نظر بگیریم، بله میتونه قیمتش 10 سنت باشه و از اون ور تعداد سکه‌ای که به دوستان تعلق میگیره بیشتر خواهد بود. ولی من تصورم اینه که میزان دلاری اگه فرض بکنیم، عددی که در بهترین حالت میتونه به بچه‌ها تعلق بگیره بین 50 حد اکثر الی 100 دلار. بیشتر از این مبلغ دوستان بهش فکر نکنید و امکان پذیر نخواهد بود، اونم به شرطی که تعداد سکه‌هاتون بالا باشه دیگه، حداقل نزدیک 100 میلیون سکه داشته باشه. زیر 100 میلیون خیلی مبلغ آنچنانی به شما تعلق نخواهد. خب نهایتا بریم این آپدیت جدید تپسواپ هم با هم دیگه ببینیم. اگر خالی از لطف نیست که یه بررسی کوچیکی در موردش داشته باشیم. میدونم که همتون دیدید، اما یک گذری بهش بزنیم ببینیم چه اتفاقی افتاده و چه کار میشه کرد و اون 1 میلیون سکه ای که قراره به همه بده چطوری میشه دریافت کرد. خب دوستان عزیز، آپدیتی که برای تپسواپ اومده به همین قسمت تسک و یه قسمت سینما اضافه شده که اینو من تو ویدیو قبلی توضیح دادم براتون و میتونید برید مراجعه بکنید به اون ویدیو، یعنی اول تا آخرش من توضیح دادم که اصلا به چه صورت شما میتونید این کدا رو به دست بیارید. هرچند که من این کدا رو شما لازم نیست اصلا ویدیوها رو ببینید، من کدا رو هر روز داخل چنلم میذارم. لینک چنل رو حتما داخل دیسکریپشن براتون قرار میدم. یه قسمت اسپشیال هستش اومده، یک لینک یوتیوب در واقع توکن یوتیوب، یعنی لینک یوتیوب توکن هستش. شما روش کلیک بکنید و از اینجا گرو بزنید وارد لینکش میشه. یه پیج یوتیوبی به اسم توکن، اینو شما سابسکرایب بکنید، هرچند که نیاز به سابسکرایب کردن اینا نیست. بعد بیاید اینجا چک رو بزنید. معمولا تو چک اول ارور خواهد داد، بعد 20 دقیقه یا یه ساعت مجددا ببینید الان ارور داد، بعد 20 دقیقه مجددا بیاید و چک رو بزنید. 500,000 سکه به شما خواهد. خب دوستان عزیزم، اینم سازوکار بسیار ساده ای که تپسواپ اخیراً اضافه کرده. قسمت سینما و اسپشیال که 2 تا تسک اضافه کرده، حتی یه چنل در واقع یوتیوب جدید اضافه کرده و از این طریق داره هم سکه‌های بیشتری به کاربراش میده و از اون برم خب داره سرمایه‌ش رو و از اون ور درآمدی که از یوتیوب قراره کسب بکنه رو افزایش بده. همونجوری که گفتم میشه به فال نیک اینو گرفت، به شرطی که از سرمایه‌ای که دارن به دست میارن در جهت پیشرفت پروژه ازش استفاده بکنن. خیلی‌ها هم توی کامنت ها از من پرسیدن که اتصال کیف پول به چه صورت است. متاسفانه خب ما ویدیو میسازیم کامل داخلش توضیح میدیم. خیلی‌ها انتظار دارن من توی 10 ثانیه اول همه چی رو توضیح بدم، یعنی 10 ثانیه اول نگاه میکنن هیچ اتفاقی نمیفته، ویدیو رو استاپ میکنن و تو کامنت سوال میپرسن. من تو این ویدیو کامل و واضح توضیح دادم که اصلا تپسواپ فعلا نیازی اتصال به کیف پول نداره. احتمالاً مثل نات کوین بیاد موقعی که بخواد لیست بکنه یه دکمه کلیم این چیزی بیاد، شما کلیمه رو بزنید و متصل بشید به کیف پول اگر آپدیت جدیدی نیاد براش. اگه این ویدیو براتون مفید بوده لایک و کامنت یادتون نره. اگه برای اولین بار این چنل رو میبینید، اگه دوست دارید که تمام ایردراپ های معتبر دوست دارید معرفی بشه بهتون، چنل رو سابسکرایب بکنید، زنگوله رو روی آل بذارید که جزء اولین نفراتی باشید که از ویدیو ما مطلع میشید. روز خوبی داشته باشید.